میخوام ازتون صادقانه یک سوال بپرسم و دوست دارم که شما به این سوال لااقل پیش خودتون صادقانه پاسخ بدین. آیا تا حالا توی زندگیتون پیش اومده که بخواین از کسی انتقام بگیرین؟ یا بهتر اصلا سوالم رو اینطوری بپرسم، چند بار تا حالا شده که توی زندگی خواستین از کسی که به هر نحوی باعث آزار شما شده انتقام بگیرید اما موفق نشدین؟ فکر میکنید دلیلش چی بوده؟ شما توانش رو نداشتید که ازش انتقام بگیرید یا جز اون دست آدمایی بودید که ترجیح دادید به قضا و قدر و روزگار واگذارش کنید؟ دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی است. اینجا قراره کنار هم تلاش کنیم تا داستان زندگیمون رو برای همیشه عوض کنیم. اگه فکر میکنید شما هم به یه خونه تکونی اساسی توی زندگی نیاز دارین، ازتون دعوت میکنم کانال رو سابسکرایب کنید و از همراهای همیشگی ما باشید. این ویدیو قراره که یک ویدیوی واقعاً واقعی باشه، نه یک ویدیوی کلیشه‌ای. چون راستش رو بخواید اصلا قرار نبود که من این ویدیو رو بگیرم. اصلا همچین برنامه‌ای نداشتم که این ویدیو با این موضوع داخل کانال قرار بگیره. یعنی هیچ دیدگاه قبلی نسبت بهش نداشتم. اما همون جور که همیشه گفتم، این ویدیوها حاصل هم تجربیات و هم تحقیقات من در زندگی هستن که داخل این کانال قرار داده میشن. و یه سری اتفاقاتی برای من توی مدتی گذشت پیش اومد که منو به این فکر انداخت که امروز این ویدیو رو ضبط کنم بدونی که هیچ پیش زمینه راجبش داشته باشم و چیزی رو که هم حاصل تجربه من شد در این مدت و هم تحقیقاتم و مطالعاتم رو در اختیار شما هم بذارم. و بعد که خوب فکر کردم دیدم که اتفاقا این ویدیو برخلاف اون که اولش اصلا بهش فکر نکرده بودم خیلی ویدیویی بجا و مناسبی هست و الان دقیقاً در زمانیه که باید این ویدیو داخل این کانال قرار داده می شده. چرا؟ به خاطر اینکه من اگر یادتون باشه و ویدیوهای اول و دوم کانال رو مشاهده کرده باشین، زمانی که این کانال رو استارت زدم گفتم که توی این کانال قراره که ما در کنار هم تلاش کنیم تا داستان زندگیمون رو عوض کنیم. و یکی از چیزهایی که قراره به خودمون قول بدیم برای عوض کردن این داستان اینه که با خودمون عهد ببندیم دیگه سراغ اون ورژن قبلی زندگیمون نریم. یعنی اگه قراره که ما یه نسخه جدید، یه داستان جدید از زندگیمون تعریف کنیم و بنویسیمش، پس باید که دیگه اون چیزی رو که قبلا بودیم، اون نسخه قبلی خودمون رو کلاً بذاریم کنار و فراموشش کنیم. و به نظر من یکی از چیزهایی که ممکنه باعث بشه که این اتفاق نیفته و ما یه جورایی به اون گذشته چسبیده باقی بمونیم، نتونیم ازش رها بشیم، یک سری اتفاقات بد هست که برای ما اتفاق افتاده و یه سری افراد که اون اتفاقات رو برای ما رقم زدن. چیزهایی که شاید موجب نارضایتی ما در زندگی شدن و این نارضایتی اینقدر عمیق هستش که ما همیشه یا حداقل خیلی وقتا به اون موضوعات فکر میکنیم و در درون خودمون هیچ وقت نمیتونیم حل و فصلش کنیم، هیچ وقت نمیتونیم اون آدم‌ها رو ببخشیم و با اون شرایطی که برای ما رقم زدن کنار بیایم. و تازه خیلی وقت‌ها هم به فکر انتقام میافتیم، اینکه چجوری انتقام خودمون رو ازشون بگیریم، چجوری بدی رو که در حق ما کردن جبران کنیم. و این باعث میشه که ما یه جورایی به اون ورژن قبلی بچسبیم. یعنی هر چقدر دست و پا بزنیم، تلاش کنیم، یک عاملی که باعث میشه ما با اون ورژن قبلی زندگیمون پیوند خورده باقی بمونیم، همین حس انتقامه. همون آدمای سمی که در گذشته به ما یه جورایی ضرر زدن، یه جورایی موجب آزار ما شدن و این آزار انقدر روح ما رو خدشه‌دار کرده که
نمیتونیم ازش رها بشیم واقعا. میدونید واقعیت چیه؟ اگر این ویدیو قرار بود که یه ویدیوی کلیشه‌ای باشه، من باید اینجا می نشستم و به شما می گفتم که اگر می خواهید از شر گذشته بدتون رها بشید، اگر می خواهید که از این افراد دور بشید، باید اونا رو ببخشید. باید ببخشیدشو تا بتونید از شر اون غم و غصه‌ای که برای شما تحمیل کردن خلاص بشید. اما من میخوام اینجا خیلی واقع بین باشم. من میخوام اینجا مثل یک آدم عادی واقعا با هم صحبت کنیم. یک نگاه بالا به پایین نداشته باشم به قضیه. من مثل هر آدم عادی دیگه توی زندگی، مثل همه آدم ها، ممکنه با مسائلی دست و پنجه نرم کنم، با افرادی روبرو بشم که در طول زندگی بخوان به من آسیب برسونن. اصلا یه جورایی بخوان منو مورد آزار قرار بدن. منو ناراحت کنن. و من میمونم همیشه که با اینجور آدم ها باید چطور رفتار کنم. چجوری ازشون انتقام بگیرم؟ آیا اصلا من میتونم انتقام بگیرم؟ زورم میرسه که انتقام بگیرم؟ یا نه باید فقط اونا رو به قضا و قدر واگذار کنم، به کائنات، به خدا، بگم مثلا کائنات ازشون انتقام بگیره. همیشه تو زندگی منتظر یه رسیدن یه بدی بهشون باشم که بعد خوشحال بشم بگم این انتقام اون کاری بود که با من کردن. و خب این چیزی هستش که در زندگی همه ما وجود داره و قابل انکار هم نیست. اینجوری نیست که همیشه همه چیز گل و بلبل باشه و ما خوشحال باشیم و هیچ آدم بدی هم در دور و برمون نباشه. ویدیوهای خیلی زیادی دیدم توی یوتیوب لااقل از این که با افراد سمی که در دور و بر ما هستن چیکار کنیم. حالا این افراد سمی خانواده ما هستن، این افراد سمی ممکنه در دایره دوستای ما باشن یا همکاران کاری ما یا هر کسی که در دور و برمونه و داره یه جوری به زندگی ما خلل وارد میکنه، موجب آزار روحمونه. هر جایی که از دستش بر بیاد یه ضربه به ما خواسته یا ناخواسته میزنه. و خیلی از این قبیل ویدیو تو یوتیوب وجود داره. شما یه سرچ ساده که بزنید پر از ویدیوهایی هستش که مربوط به نحوه برخورد با آدم‌های سمی زندگی. بعضی از این ویدیوها گفتن که این افراد رو بذارید کنار. بعضیا گفتن که ازشون دوری کنید. بعضیا گفتن که اونها رو ببخشید، اصلا فراموششون کنید. اما من میخوام اینجا به این قضیه از یه بعد دیگه نگاه کنم. یه بعدی که هم حاصل تجربه منه توی چند روز گذشته و یه سری اتفاقاتی که در زندگی شخصی من افتاده و هم حاصل اینه که به خاطر اتفاق افتادن این اتفاقات من به پیشنهاد یک دوست خیلی عزیز شروع کردم به خوندن یک کتاب خیلی جالب. یک کتابی که حالا میخوام به شما هم معرفی کنم و بگم که این ویدیو حاصل هم تجربه منه تو این چند روز و هم تحقیقات و مطالعاتم در این کتاب. یک کتاب خیلی عالی که میتونه به همه ما تو زندگی کمک کنه برای انتقام گرفتن. انتقام گرفتن شاید اولش انتقام شاید کلمه‌ای باشه که اولش خیلی وحشتناک به نظر میرسه. شاید همه ما فکر میکنیم که یه مفهوم خیلی تلخ پشتشه. شاید فکر میکنیم یه چیز خیلی بده. اصلا کسی که به انتقام فکر کنه آدم بدیه. بعد خودمون رو سرزنش کنیم که من چرا اینقدر انتقام جوام؟ من چرا همش دلم میخواد مقابله به مثل کنم؟ ولی واقعیت اینه که ما تا کجا میتونیم پیش بریم و با آدم‌های نادرست، با آدم‌های تاکسیکی که در زندگی باش مواجه میشیم یا کنار بیایم یا تظاهر کنیم که داریم کنار میایم و مرتب این درد و رنج رو در درون خودمون بریزیم. و بعد متوقع باشیم که ما قراره که زندگیمون رو عوض کنیم، قراره که داستانمون رو تغییر بدیم، قراره یه آدم جدید باشیم. ولی حتی نمیتونیم از شر آدم‌هایی که دارن ما رو اذیت میکنن نجات پیدا کنیم. برای من تو این چند روز یک سری مسائلی پیش اومد که شاید نباید پیش می اومد و من درگیر یه سری بحران‌هایی شدم با یک سری از افراد در دور و برم که داشت خود من رو خیلی اذیت می‌کرد و من سالها بود که درگیر این قضیه بودم و نمیدونستم که واقعا باید چیکار کنم.
واقعا هر بار که با یک مسئله این چنین روبرو میشم، آیا باید به خودم تلقین کنم ببخشمشون، یا به خودم بگم که باید چشمم رو به روی این حوادث، به روی این اتفاقات ببندم، یا که فراموششون کنم. و خب به نظر من هیچ کدوم از این سه تا راه وجود نداشت. و من چون تصمیم گرفتم که داستان زندگیمو عوض کنم، تصمیم گرفتم که برای این بخش از زندگیمم یه داستان جدید بنویسم، یک سناریوی جدید برای انتقام گرفتن. به جای اینکه مدام خودخوری کنم، به جای اینکه مدام درگیر خود سرزنشگری بشم، درگیر مدام نشخوار ذهنی باشم که حالا این اتفاق افتاد، حالا مثلا فلانی فلان حرفو به من زد، من چرا نتونستم پاسخ بدم، یا اگر دوباره این شرایط پیش اومد من چی کار باید بکنم، و مدام به این قبیل موضوعات فکر کنم، تصمیم گرفتم که یک راه جدید برای زندگیم پیدا کنم. من همیشه به این معتقد هستم که ما آدم‌ها به هر چیزی که باور داشته باشیم در زندگیمون تجلی پیدا میکنه. برای همینه که واقعا به این قضیه باور دارم که اگر شما چیزی رو بخواید و مدام بهش فکر بکنید، حتما در زمان درست کائنات در جای درست شرایط و آدم مناسب رو سر راه شما قرار میده. و برای من هم برای 1000مین بار این اتفاق افتاد. یعنی من درگیر این قضیه بودم و به این فکر میکردم که واقعا باید چی کار کنم و چطور با این قضایا روبرو بشم، چطور حل و فصلشون کنم برای خودم. و بعد برای من یک دوست عزیز، یک دوست که خیلی وقت بود ازش بیخبر بودم، بعد از مدتها با من تماس گرفت و ما دوباره ارتباط رو از سر گرفتیم. و تو این ارتباطاتی که با هم پیدا کردیم دوباره، چون دوستان خیلی با هم صمیمی بودیم در گذشته که فقط زمان و مکان بین ما فاصله انداخته بود، من با این دوستم راحت بودم که راجع به این قضیه صحبت کنم که من دارم اذیت میشم به خاطر یک سری مسائل. یک سری آدم‌ها با یک سری رفتارها و یک سری حرفا باعث میشن که من با اینکه نمیخوام و دارم تلاش میکنم، با اینکه خودم دارم این رو به بقیه یاد میدم که دست از نشخوار ذهنی کردن برداریم، دارم کم کم احساس میکنم که به این سمت شاید دارم کشیده میشم. بعد دوستم به من گفتش که یک کتاب خیلی جالبی هست که میتونه به تو خیلی کمک کنه. و من چون خیلی آدم کتابخونی هستم و همیشه از کتاب‌های جدید استقبال میکنم، وقتی که دوستم به من این کتاب رو پیشنهاد کرد و گفتش که خالی از لطف نیست که بخونی، واقعا در کوتاه‌ترین زمان ممکن کتاب رو تهیه کردم و شروع کردم به خوندنش. احساس میکردم غذای روحمه، چون من قبلا هم بهتون گفتم کتاب خوندن غذای روح انسانه و سعی کنید که بهترین خوراک رو برای ذهنتون و روحتون انتخاب کنید. این کتاب خیلی به من کمک کرد. کتاب رابرت گرین با اسم 33 استراتژی جنگی. به نظرم جزو بهترین کتاب‌هایی بود که در زندگیم خوندم. یعنی که این کتاب یک دیدگاه جدید رو برای انتقام گرفتن در پیش پای من قرار داد. دیدگاهی که دیگه در اون خودخوری من وجود نداره، دیدگاهی که دیگه در اون نشخوار ذهنی وجود نداره، آسیب خیلی جدی هم برای طرف مقابل وجود نداره. یعنی قرار نیستش که با انتقام بر اساس این کتاب ما به طرف مقابلمون ضربه‌ای بزنیم که باعث آسیب روحی یا آسیب جسمی اون لااقل بشه. این کتاب شاید در ظاهرش مربوط باشه به مفاهیم نظامی. یکی از پرفروش‌ترین کتاب‌ها در زمینه مفاهیم نظامی روی سایت آمازونه که خوشبختانه ترجمه فارسی اونم هست و در دسترس همه هستش. ولی در باطنش میاد راجع به مهمترین و معروفترین شخصیت‌های تاریخ که درگیر جنگ بودن و بسیار استراتژی‌های مهم و کاربردی رو استفاده کردن برای شناخت طرف مقابل، برای پیروز شدن توی جنگ، برای اینکه حتی زمانی که نخوان وارد جنگ بشن چطور افکار طرف مقابل رو بخونن،
چطور اگر همراه در کنارشون نبود، ارتشی در کنارشون نبود که اونا رو همراهی کنه، باز هم در جنگ پیروز بشن؟ یا اگر ارتشی که در کنار اونها بود به اونا کمکی نمی‌کرد، افراد نالایق و ترسویی بودن، چطور بتونن در جنگ باز هم برگ برنده دستشون باشه صحبت میکنه؟ و در ظاهر این مفاهیم نظامی هستن، ولی من بهتون میگم که عین واقعیت روزمره زندگی ما آدم ها هستن. یعنی این کتاب به شما هر آن چیزی رو که باید بدونید برای نحوه برخورد با طرف مقابلتون، کسی که یک دشمن به حساب میاد، بهتون یاد میده. یک جمله خیلی ارزشمند داخل این کتاب هست، میگه کسی که با من نباشه قطعاً دشمن منه. و منظور من از دشمن هم دقیقاً همینه، یعنی کسی که در طرف مقابل یک فرد سمیه و داره با رفتارش و یا حرفهاش چه هر از گاهی چه همیشه به شما آسیب میزنه، شما رو مورد آزار قرار میده و شما به هر دلیلی بنا به یک سری شرایطی یا نمیتونید پاسخگوی اون باشید، پاسخگوی حرفش یا رفتارش. ممکنه رئیس شما باشه در سر کار، ممکنه یه دوستی باشه که باشه ارتباطی دارید که اگر اون ارتباط قطع بشه از یک سری مسائل درسی یا کاریتون عقب میمونید. ممکن اون فرد جزو خانواده شما باشه، جزو خانواده همسرتون باشه، جزو یکی از افراد فامیل باشه که شما نتونید با اون برخورد روی لفظی یا فیزیکی داشته باشید. هر کسی که به نحوی داره شما رو آزار میده و شما همیشه در اعماق وجودتون دلتون میخواسته که به خاطر این کارش یا به خاطر این حرفاش ازش انتقام بگیرید و نتونستید، موفق نشدید و این باعث آزار شما شده، باعث خودخوری، باعث نشخوار ذهنی، باعث ناراحتی شما در زندگیتون شده. و کتاب 33 استراتژی جنگی به زیبایی و به زیباترین نحو ممکن تمام مسائل ارتباطی رو پوشش میده و اینقدر قشنگ به شما یاد میده که با طرف مقابلتون وقتی اون رو بشناسید چطور رفتار بکنید که شما خیلی راحت‌تر از چیزی که فکر کنید میتونید خلق و خوی طرف مقابل رو بسنجید، بر اساس معیارهایی که کتاب گفته بفهمید چه جور آدمیه و حالا تو این موقعیت شما باید چه رفتاری بکنید. و به نظر من یک بار کامل این کتاب رو بخونید. یعنی ممکنه یک بخشهایی رو بر اساس فهرست شما پیدا کنید که مناسب حال و روز شما باشه، اما خوندن کامل این کتاب به شما کمک میکنه که هر زمان تو زندگی با یه آدم دیگه‌ای که با یه سری شرایط دیگه‌ای میاد سراغتون و باز آزارتون میشه، روبرو میشید، بفهمید که چطور باید رفتار کنید. واقعا به شما یه دیدگاه خیلی عالی میده. یکی دیگه از جملات خیلی تاثیرگذاری که تو این کتاب وجود داره اینه که میگه هرگز به این خیال نشینید که فکر کنید هرگز دشمنی وجود نخواهد داشت، بلکه همیشه خودتون رو برای اون دشمن فرضی آماده نگه دارید و این دلیل این هستش که من بهتون میگم شما کل این کتاب رو بخونید تا اگر در زمان دیگه با یه آدم سمی دیگه روبرو شدید سریع بفهمید که موضع‌گیری اون چیه و قراره چه استراتژی رو در مقابلش به کار ببرید. دیدگاهتون رو نسبت به کاری که میخواید انجام بدید با طرف مقابل کاملا عوض میکنه و دیگه مجبور نیستید که سالها تو زندگیتون یا به این فکر کنید که چجوری انتقام رو بگیرید یا یه نفر رو هل بدید که بره انتقامتون رو بگیره از طرف شما، یا که در نهایت مثلا بشینید و پشت سرش دعای خیر بکنید و به قضا و قدر واگذارش کنید. و من دوست داشتم که واقعا این ویدیو رو با همه بداهه بودنش ضبط کنم و داخل این کانال قرار بدم، چون به نظرم در مسیری که داریم با همدیگه طی می‌کنیم برای رها شدن از اون ورژن قبلی، برای کمک به شما خیلی کمک کننده است. به نظرم هر اون چیزی که ما لازم داریم تا بدونیم در روابطمون با افراد تاکسیک باید چه کاری انجام بدیم این کتاب به زیبایی بیان میکنه. و استراتژی که این کتاب به من یاد داد به شخص خود من انقدر زیبا بود و وجودم رو سرشار کرد از ذوق
سرشار که از دانشی که یاد گرفتم و اینکه فهمیدم که واقعا از چه راهی میتونم به خواستم برسم بدون اینکه به خودم آسیب بزنم یا به طرف مقابل یا زندگی خودم رو با اطرافیانم درگیر اغتشاش بکنم. مرتب با همدیگه درگیری لفظی داشته باشیم، درگیری فکری داشته باشیم، یا از بقیه توقع داشته باشم که برن و انتقام من رو بگیرن برای کاری که در حقم شده، برای چیزی که شنیدم. فقط یاد گرفتم که طرف مقابلم رو، دشمنم رو خوب بشناسم تا بدونم که در موقعیت مناسب چطوری باید باهاش برخورد کنم. من واقعا خواهرانه اینجا شما رو تشویق میکنم به خوندن این کتاب، چون من نویسنده این کتاب رو که شخصا از نزدیک نمیشناسم که بگم برای این کتاب دارم تبلیغ میکنم، ولی به نظرم جزو بهترین کتاب هایی هست که میتونه به شما کمک کنه از اون ترومایی که توش گیر کردین رها بشین، از اون حس انتقامه. حالا میخواد این انتقام به خاطر اتفاقی باشه که چند روز پیش افتاده، یا انتقامی باشه که سالها قبل اون اتفاق اصلی رخ داده. اصلا یه چیزی مربوط به گذشته‌تون، یک چیزی مربوط به کودکیتون، یه چیزی که باعث به وجود اومدن یه ترومای غم انگیز در درون شما شده و شما نمیتونید ازش خلاص بشید. موندید که چیکار باید بکنید با این آدم سمیه که همیشه بازم دور و بر شماست. و این چیزی بود که دوست داشتم خیلی واقع بینانه تو این ویدیو راجبش باهاتون صحبت کنم. امیدوارم که این ویدیو هم مثل بقیه ویدیوهای این کانال تونسته باشه که حتی برای روشن کردن یک نقطه از مسیر راه هم که شده برای تغییر داستان زندگیتون بهتون کمک کنه.